در قسم نظامی 051-056 گردی ملی وخوری نمایندگان مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه باباجان غفورов برگزار گردید. سیدالله زاده فتح‌الدین کماندیر بتالون دوم زودعمل قسم نظامی 051-056 گردی ملی قبلا به سخن برآمده مهمانان را خیر مقدم گفت. خلیفه یار پرویز مدیر شعبه رشد اجتماعی و رابطه با جامعه دستگاه رئیس ناحیه باباجان غفورов در نزد افسران و عسکران برآمد نموده از جمله تاکید داشت که در ظرف 29 سال استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان کشور ما تحت راهنمایی‌های اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان و به شرافت زحمت صافدلانه خلقمان در راه تامین نمودن امن و آسایشگی رشد سیاسی و اقتصادی و اجتماعی و فرهنگی کشور به نتیجه و دستاوردهای نظررس نائل گردید. واقعا هم آزادی و استقلالیت برایمان دستاورد بزرگترین و غایه مقدس ملی بوده. ما باید با وجود مشکلاتی جای داشته برای حمایت و پایدار و استوار ماندن آن من بد نیست تمام سعی و تلاش خود را روانه سازیم و این نعمت بزرگ را حفظ کنیم. استاد دانشگاه دولتی خوجند به نام اکادمیک باباجان غفورов دوسنت سید عمران سیدов گفت که ما وظیفه داریم که به خاطر تربیت نسل نورست و جوانان امروزه در روحیه و تندرستی و صلح‌خواهی و آبادکاری و سازندگی اینچنین برای نسل‌های آینده خلقمان و میراث گذاشتن این دستاورد مقدس و نادر فرهنگ صلح را همچون جزء دائمی فرهنگ زندگی مردم گسترش بخشیم. ما از مشکلات جوانان از جمله با مذهب و رویه‌های بیگانه گرویدن بعضی از آن آگاه هستیم و جهت برطرف نمودن مشکلات مذکور حکومت کشور چاره‌جویی کرده ایستاده است. بعضی نورسان و جوانان بعد ختم مکتب میانه برای ادامه تحصیل و صاحب یگان کسب و اختصاص شدن کوشش نمی‌کنند. از خدمت حربی سرکشی می‌نمایند و خلاصه به شغل می‌مانند که عامل‌ها باعث شامل شدن آنها به رویه‌های بیگانه می‌گردد. همین جناب عالی میگه که یحکم اصل بیش بلند کردن معرفت. فهمیدتون؟ اگر شما معرفتتون، دانشتون علمتون، عقل و فراستون به جا باشد هیچ وقت به این حزب و حرکت‌های غیر قانونی شما داده نمیشوید. تیز به قول چیز اونها به مفتون نمیشید. به قول وربوت میگن که تیز مثلا اونها به داده نمیشید. اگر عقل و دانش و فراستون جاشنده باشد، اگر شما به قدر مادر، به قدر پدر، به قدر عائله، به قدر دهه، به قدر ناحیه خودتون، به قدر ولایت خودتون، به قدر ریسپوبلیک کشور خودتون رسید، آخرالامر به قدر قیمت خودتون رسید، شما هیچ وقت به این چیزا داده نمیشید. برای اینکه شما میدونید که اون تنجی و آسودگی که ما داریم کمتر شخصا دارن. برای این میگن که جناب عالی باید معرفت بلند کرد. معرفت چقدر بلند میکنیم؟ معرفت به خواندن بلند میکنیم. درست؟ اگر انسان خواند، دانشش بلند باشد، به مسئله ها رسد، مثلا جوانان امروزه یک کمبودی دارن. جوانان امروزه میخواهند که به تیزی صاحب کار شوند، به تیزی صاحب ماشین شوند، به تیزی صاحب پول و مال شوند، به تیزی صاحب پول چی شوند، یا زندگی آسوده داشته باشند. این خیر در تمام دنیا یگان گوشی کنار دنیا نیست که انسان به یگان وقال والشبنی پالشکا باشد آمده هم تو ذهنت که همه چیز آماده باشد. این به یک پروسس است. این به مهنت کردن نکن، زحمت کشیدن نکن. باید پسیکولوژی خودش آماده کند که من باید اول مهنت کنم، بعد نتیجه مهنتم به یگان مقام رسم. از این نقطه نظر یکی از مسائل اساسی که پیام گذاشتگی که نهایت به همدیگر علاقه‌مند است این کتاب، خواندن کتاب. سیدالله زاده فتح‌الدین کماندیر بتالون دوم زودعمل قسم نظامی 051-056 گردی ملی برای تشریف و سخن‌های پرمحتوای مهمانان از نام افسران و سربازان عرض منتداری بیان کرد. در واخوری از جوانان بار دیگر دعوت به عمل آورده شد که جوانان بهر ادای خدمت مادر وطن همیشه آماده باشند، بهر آبادی و شکوفایی و سازندگی کشور همیشه سهمگذار گردند. در واخوری از جوانان بار دیگر دعوت به عمل آورده شد که جوانان بهر ادای خدمت مادر وطن همیشه آماده باشند، بهر آبادی و شکوفایی و سازندگی کشور سهمگذار باشند. گزارش پروین احرار و نادرین نسیمزاد برای برنامه اطلاعاتی پیام روز.